سرفه کردن هم یه امر طبیعیه و هم کلی برای سلامتی مفید هست. چرا که کمک میکنه موادی که عفونی هستن و میتونن به مسیر تنفسی آسیب برسونن پاکسازی بشه. اما گاهی اوقات سرفه هامون تداوم پیدا میکنن و مزمن میشن و حتی باعث میشن ما نتونیم یه خواب راحت داشته باشیم و یا حتی نتونیم چند دقیقه به راحتی صحبت بکنیم. این نوع از سرفه ها علتهای مختلفی میتونن داشته باشن که باعث شدن به سمت مزمن شدن این سرفه ها پیش برن. علتهایی مثل ریفلاکس اسید معده، حساسیت، آلرژی یا ترشحات ته حلقمون. این که ما بتونیم علت این سرفه ها رو دقیق تر مشخص بکنیم، میتونیم درمان مناسب تری رو هم براشون انتخاب بکنیم. درمانی که بتونه توی کوتاه‌ترین زمان ممکن علائممون رو برطرف کنه. سلام، امیدوارم حال تک تکتون خوب و عالی باشه. به یک ویدیوی دیگه از کانال هلثفیت خوش اومدید. لطفاً اگه به تازگی به کانال ما پیوستید دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله رو فعال کنید که ویدیوهای دیگه‌مون رو هم از دست ندید. در ویدیوی امروز میخوام در مورد علتهایی که باعث سرفه‌های خشک میشه و همراه با راههایی که میتونه به درمانش کمک بکنه صحبت بکنم. قبل از شروع این ویدیو ممنون میشم با لایک کردنتون کانال ما رو حمایت کنید تا عده بیشتری هم از این مطالب استفاده ببرن. در علم پزشکی به سرفه هایی که کمتر از 3 هفته طول بکشن سرفه های حاد میگن. وقتی بیشتر از 3 هفته ادامه پیدا بکنن بهشون سرفه های مزمن گفته میشه. این نوع از سرفه ها رو ما چند جا بیشتر میبینیم. مرحله اول موقعیه که دچار عفونت های تنفسی میشید، مثل عفونت های سرماخوردگی و آنفولانزا. مرحله دوم زمانیه که هوا آلوده است، یعنی گرد و غبار یا دود زیادی توی هواست. و حالت سوم زمانیه که دچار بیماری های زمینه‌ای مثل آسم هستید یا دچار واکنش های حساسیت و آلرژی میشید. این واکنش های حساسیتی و آلرژی که باعث سرفه میشن رو ما زمان تغییر فصل ها یا زمانی که در معرض محرک های قوی مثل بوی عطر یا ادویه قرار میگیریم بیشتر پیش میاد. حالت چهارم بیشتر زمانیه که ترشحات زیادی از بینیتون دارید و بخشی از این ترشحات به انتهای حلقتون میچسبن و باعث سرفه های مداوم میشن. پنجمین حالت زمانیه که به علت فشار عصبی، استرس، خوردن غذاهای چرب، سیگار کشیدن یا نوشیدن الکل شما دچار ریفلاکس اسید معده به مری و انتهای حلقتون میشید که به این حالت میگن ریفلاکس خاموش، که باعث ایجاد یک سری زخم در انتهای حلقتون هم میشه. در نتیجه گیرنده های عصبی سرفه مدام تحریک میشن و باعث میشن سرفه های مداوم و مقاوم به درمان داشته باشید. برای درمان این سرفه های خشک مداوم ما راهکارهایی رو پیشنهاد میکنیم. اولین توصیه این هست که علامت درمانی بکنید، یعنی از داروهایی استفاده بکنید که با تأثیر روی گیرنده های سرفه در سیستم عصبی مرکزی یا با تأثیر روی گیرنده های سرفه در انتهای حلقتون باعث کاهش سرفه بشن. مثل چه داروهایی؟ مثل شربت دکسترومتروفان، شربت اکسپکتورانت و شربت کلوبوتینول. مصرف این داروها در کوتاه مدت هیچ ضرری نداره و خیلی هم میتونه کمک کننده باشه، ولی مصرف این شربت ها رو برای دراز مدت به هیچ عنوان توصیه نمی کنیم. یک عامل مهم و کمک کننده به نایژه هاست و قطع سرفه باعث میشه نایژه ها آسیب ببینن. علاوه بر این مصرف طولانی مدت این داروها خودش یک سری عوارض جانبی رو میتونه در شما ایجاد بکنه. عوارضی مثل یبوست، خواب‌آلودگی، حالت تهوع و از این قبیل موارد. برای همینه که شما باید نهایتاً بیماری زمینه‌ایتون رو درمان کنید. مثلا اگر علامت و نشانه های عفونت تنفسی ویروسی مثل تب یا ترشحات بینی و حلق رو دارید، باید مدام مجاری بینی و سینوس ها و حلقتون رو با نرمال سالین شستشو بدید.
تا سرفه هاتون کاهش پیدا بکنن و لازمه بدونید در اکثر مواقعی که ما دچار عفونت‌های تنفسی مزمن میشیم، ترشحاتی که به انتهای حلقمون میچسبن باعث ایجاد این سرفه‌های مزمن میشن. از طرفی خود سرفه‌های مداوم و پشت سر هم باعث ایجاد یک سری زخم حلقی میشن. به همین دلیله که توی خیلی از موارد میبینیم که علایم تنفسی برطرف شده ولی همچنان سرفه‌های مداوم و پشت سر هم باقی مونده که علتش همین زخم‌های انتهای حلقه و توی این جور مواقع توصیه میشه که از دمنوش‌هایی که بهش عسل، آویشن، گل ختمی، بابونه و یا لیمو اضافه شده استفاده بکنید که میتونه توی کوتاه‌تر شدن دوره بیماری و کاهش علائم بسیار کمک کننده باشه. اگر علائم و نشانه‌های عفونت تنفسی رو ندارید، سابقه حساسیت و آلرژی ندارید و از غذاهای ادویه‌دار زیاد استفاده می‌کنید، سیگار می‌کشید، الکل مصرف می‌کنید و یا استرسی میشید، احتمالاً سرفه‌هاتون به دلیل ریفلاکس خاموشه که توضیحش رو در اوایل ویدیو دادیم. همونطور که گفتیم این ریفلاکس خاموش یک ریفلاکس اسید معده ساده است که انقدر پیشرفت کرده که باعث شده اسید معده خودش رو به حلق برسونه و ایجاد زخم بکنه. این نوع ریفلاکس رو ما معمولاً زمانی که غذاهای چرب و ادویه‌دار میخوریم و بعد از غذا میخوابیم و بعد از بیدار شدن میبینیم که احساس یک گلودرد خفیف داریم و کم کم سرفه هامون شروع میشن. گاهی هم خشن شدن صدا یا احساس یک جسم خارجی در گلو رو داریم. در این جور مواقع در درجه اول باید رژیم غذاییتون رو حتما اصلاح بکنید و در درجه دوم توصیه میشه از یک سری از داروهای کمکی استفاده بکنید. داروهایی که یا خنثی کننده اسید معده باشن یا ترشح بیش از حد اسید معده رو کاهش بدن. مثل چه داروهایی؟ مثل اومپرازول، پنتوپرازول یا فاموتیدین. فقط یادتون باشه مصرف داروهای کاهش دهنده یا خنثی کننده اسید معده باعث کمبود ویتامین B12 توی بدنتون میشن. پس زمانی که این داروها رو استفاده میکنید لازمه توجه بیشتری به مصرف غذاهایی که سرشار از ویتامین B12 هستن داشته باشید و اگر لازم بود از مکمل‌های B12 استفاده بکنید. و همچنین بخور دادن هم جزء مواردیه که میتونه به درمان سرفه‌های خشک بهتون کمک بکنه، مخصوصا سرفه‌های خشکی که باعث میشن خواب خوبی رو نداشته باشید. اگر بتونید به بخورتون چند قطره روغن اوکالیپتوس یا اسانس نعنا هم اضافه بکنید، این بخور میتونه تأثیر بیشتری رو برای کاهش سرفه‌هاتون داشته باشه. مورد بعدی توصیه میشه به مصرف ماست‌های پروبیوتیک که از طریق کمکی که به دستگاه گوارش میکنه میتونه باعث کاهش اسید معده و ریفلاکس خاموش بشه و در بهبود سرفه‌هاتون مؤثر واقع بشه. به ویژه اگر شما مجبور باشید به خاطر عفونت تنفسی که دارید یک دوره مصرف آنتی بیوتیک رو هم داشته باشید. خب عزیزان، ممنون از این که تا آخر این ویدیو من رو همراهی کردید. امیدوارم که براتون مفید و آموزنده بوده باشه. لطفاً لایک و کامنت رو فراموش نکنید و این ویدیو رو با دوستان و عزیزانتون به اشتراک بذارید. همیشه تندرست باشید.